سلام دوستان، خوش اومدید به اولین ویژه برنامه جام جهانی از چنل‌های خودتون، چنل سامان شو و کیا مدیا. همونطوری که گفتم چنل کیا مدیا آقای کیارش رو داریم بعد از مدت‌ها. خیلی خوشحالم که صداشو داریم در چنل اون دوباره و اصلا حضور پیدا کردنش یه انگیزه صد چندان به من داد. امیدوارم که شما هم لذت ببرید از حضور کیارش عزیز دوباره توی عرصه یوتیوب. قرار با هم کلی بتره کنیم. کیارش جان، مایک در اختیار شما. اگر خواستی سلام علیکی با بچه ها بکن و یه توضیح درباره چنلت هم بده که بچه ها بدونن این سورپرایز قشنگو. درود سامان جان، خوشحالم بعد از مدت‌ها دوباره کنار هم هستیم. دلم برای شما و مخاطبای عزیزت خیلی تنگ شده بود و خب دیگه شرایطی بود که نشد، هممون مشکلاتی داشتیم که نمیشد کنار هم باشیم، ولی در هر صورت خوشحالم که این ایده خوبو داری که در مورد جام جهانی یکی از مهمترین اتفاقاتی که هر 4 سال یه بار میفته اینجا کنار هم باشیم و بتونیم این جام جهانی رو توی مدت خیلی طولانی با انواع و اقسام اتفاقاتش کنار هم بگذرونیم و خب مهمترین مسئله اینه که میخوایم همه جانبه باشه و توی این جام جهانی کنار هم دیگه زندگی کنیم. مهمترین چیزش اینه، چیزی که این مدت یه کمی کمتر بهش پرداختیم و داره یواش یواش زندگی کردن یادمون میره. در خدمت هستم سامان جان. اولا که مرسی از کردیتی که به من دادی. من اینجا خواستم اولین افشاگری هم بکنم که اصلا اینطوری نبود. ایده خود کیارش عزیز بود. منم یه ریزه ایده دادم، یعنی جمع شد گفتیم بیایم یه کار خیلی بزرگی قراره انجام بدیم. واقعیتش اینه که بچه من خیلی خودم هیجان زدم چون خیلی کار متفاوتی رو میخوایم انجام بدیم و امیدوارم که به شکل ما صدمون رو میذاریم که اون صده رو اجرا کنیم. یعنی صدمون رو میذاریم که اون چیزی که تو ذهنمون بوده از روز اول که حدودا اگر کیارش اشتباه نکنم 4 ماه 5 ماه پیش بود ما اصلا این موضوع رو با هم صحبت کردیم دربارش که جام جهانی رو بیایم همچین ویژه برنامه واسش بسازیم و اینا. امیدواریم که بتونیم اون صده رو بذاریم دیگه، یعنی اون کاری که میخواستیم در بیاریم اون کاره رو در بیاریم در اصل. و دوم اینکه نکته خیلی قشنگی رو اشاره کردی. امیدوارم که بتونیم یه ساعتایی که حالا برنامه داریم، چه به صورت لایو چه به صورت مثل الان ویدیو، بتونیم به دور از تمامی اخبارهای که ذهنمون رو متاسفانه 5 ماه 4 ماه درگیرشیم، پر از اتفاقای بد و تلخ داره میفته از دیماه به این ور، که حالا اصلا دیگه لازم به تکرار هم نیست دربارش بخوایم صحبت کنیم و اینا. دیگه همه میدونن، همه باش درگیرن، همه با این مشکلات چی میگن سر و کله زدیم دیگه. بیایم به دور از اونا باشیم، یک کوچولو یه آنتراک 2 ساعته در روز بذاریم برای این برنامه و به قول تو زندگی کردن دیگه یادمون نره و نیازه واقعا. دمت هم گرم. من به نظرم توی این ویدیو که قراره، حالا من اینم بگم با اجازه کیارش عزیز، ما قراره تا یک شنبه که اولین لایو اون رسما شروع میشه و کلی سورپرایز داریم داخلش و اون شکل اصلی قبل از جام جهانی رو میخوایم شکل بدیم، یه 2 3 تا ویدیو قراره تو طول این هفته بگیریم تا شنبه شب، یعنی امروز فردا پس فردا پس اون فردا ویدیو داریم و میخوایم درباره یه سری چیزا اطلاعاتی بدیم در رابطه با جام جهانی. اگر موافقی بیایم بگیم که در ادامه قرار چه ویدیوهایی بگیریم و یه سری خورده توضیحاتی بدیم در رابطه با عملکردمون تا به قولی افتتاحیه، تا روز قبل افتتاحیه، که بچه ها یه چیزایی در جریان باشن که چه اتفاقایی قراره بیفته و منتظر چه ویژه برنامه‌هایی باشن. بعداً دیگه حالا توی ویدیوهای بعدی بیشتر دربارش صحبت میکنیم که چه کارهایی قراره بکنیم. حتما سامان جان، چیزی که هست اینه که
ما برنامه‌ای که داریم، اولا که همون جوری که خودت گفتی توی اون تیمی که داشتیم حدود 4-5 ماه پیش این موضوع مطرح شد، تصمیم گیری ها رو کردیم و خب برنامه ریزی خیلی زیادی در موردش کردیم و مطمئن باشید که یه کار حرفه‌ای داره انجام میشه و از کنار هم بودن قراره واقعا لذت ببریم و این جام جهانی رو با هم زندگی کنیم، چون جام جهانی کلا بزرگترین ایونتیه که انسان داره برگزار میکنه و بزرگتر از اون اینه که این جام جهانی بزرگترین ایونتیه که بشر تا حالا ساخته، یعنی به خاطر حجمی که پیدا کرده، به خاطر چه از لحاظ سرمایه گذاری که توش شده، چه تمرکز مدیایی که روی این جام جهانی هست و خب اصلا چیز عجیب غریبی نیست که الان ما داریم در این مورد حرف میزنیم، چیزیه که کل دنیا رو فرا میگیره به زودی و خب ما با زودتر از اون موعد شروع کردن سعی میکنیم که بتونیم ذهنمون رو آماده کنیم و اطلاعاتمون رو آماده کنیم. چیزایی که حتی قبل از شروع لایوامون، حالا همینجور که شما گفتی سامان جان، 2-3 تا ویدیو ضبط میکنیم درباره حالا مشخصات شهرهای میزبان و در مورد ورزشگاه‌ها یه سری اطلاعات قراره به دوستان بدیم و صحبت کنیم با هم دیگه در موردش و موقعی که لایو هامون شروع بشه ما قراره توی لایو هامون در مورد تمام 48 کشوری که توی این جام شرکت کردن و در مورد موارد کلی این کشورها صحبت کنیم، یعنی از لحاظ اقتصادیشون، فرهنگیشون، سیاسیشون، در مورد اینکه چه راهی طی کردن تا به این جام رسیدن، افتخاراتشون و خاطراتشون و خیلی چیزای دیگه و غذاییشون آره قطعا در مورد غذاهاشون هم صحبت میکنیم، سنتاشون، همه این چیزا رو سعی میکنیم توش به کار ببریم که جذاب باشه. فقط این نباشه به قول تو، ببخشید من میونه کلماتم اومدم، این که فقط این نباشه که بیایم بگیم آقا خب امروز برزیل و مثلا فلان کشور مسابقه دارن، برزیل این دوره قهرمان شده، بهترین بازیکناش اینا بودن، بهترین بازیکن فعلیش اینه و تموم شد رفت. نه، ما قراره خیلی جزئیات رو بیایم روش اتفاقا مانو بدیم و یه سری سورپرایز هم که داریم دیگه. کیارش اگر اجازه بدی یکی شما هم بگم، مثلا اینی که کلی مخاطب خفن داریم که یا دارن میرن برای تماشای جام جهانی یا اینکه اصلا تو اون شهرها زندگی میکنن و به ما قول دادن که تصاویری از حالا حواشی جام جهانی قبل از شروعش، یعنی قبل از شروع بازی ها، قبل از اصلا اینکه چی میگن طرفدارای اون کشور میان توی اون شهرشون، از کلی از این حواشی قراره عکس و ویدیو و اینا واسه ما ارسال بشه. همینجا هم میگم اگر شما هم لطف کنید توی این موضوع کمک کنید خوشحال میشیم. اگر شما در شهرهایی که حالا میزبان جام جهانی هستن، فرقی نمیکنه توی 3 تا کشور، چه آمریکا، چه مکزیک و چه کانادا، خوشحال میشیم که اگر ویدیویی یا عکسی مربوط به جام جهانی باشه و چه حواشی باشه، چه اصلا یه تجمع هواداری باشه، اینا که اون حال و هوا رو بتونه به مخاطبا برسونه، کمک کنید به چنل، فوق العاده ازتون ممنونیم. و پل ارتباطی اونم که هم چنل سامان شو توی تلگرام هستش، هم اینستاگرام بنده هستش که خودتون میدونید، هم حتما کیارش هم یه پل ارتباطی حالا خودش قرار میده داخل چنل یوتیوبش که بتونید باشه ارتباط بگیرید، به اونم بتونید ارسال کنید اون محتوایی که میخواید. و ببخشید کیارش شما صحبتات قطع کردم. خواهش میکنم سامان جان، خیلی مورد خوبی اشاره کردی، این که دوستان برامون تصویر بفرستن. حالا اگه دوستان این مخاطبای خودمون دارم میگم، اون 2-3 تا پادکست آخر ما رو گوش کرده باشن دقیقاً میدونن که ما قرار جام جهانی از چه زاویه‌ای ببینیم، از چه دیدی ببینیم و این مسئله اینه که حتی مهم نیست اون دوستایی که توی اون 3 تا کشور میزبانن که خب میتونن خیلی این کمک رو به ما بکنن و حال و هوای خارج از دوربین‌های مدیای بزرگ
بزرگ رو بتونیم ببینیم. ولی یه چیز دیگه ای که هست، خیلی از مواقعی که حتی بازی‌ها داره برگزار میشه، حتی اگه از خودشون ویدیو بگیرن یا از صفحه اسکرینی که دارن میگیرن ریاکشناشون رو برای ما بفرستن، حتی خوشحالیاشون، ناراحتیاشون، ما از اونها هم خیلی استقبال میکنیم و توی برنامه قراره خیلی از اونها هم لذت ببریم، با هم به اشتراک میذاریم و میبینیم که واقعا زندگی کردن توی دنیای جام جهانی توی زندگی واقعی به چه شکل در میاد. اونها میشه نمونه های واقعی که قطعا ما میتونیم ازش استفاده کنیم. دقیقا گل گفتی. اصلا اینو من یادم، تو چقدر ایده خفن و قشنگیه به نظر من که مخاطبا همونجوری که دارن هم برنامه ما رو میبینن، هم اصلا در حال تماشای بازی هستن، عکس از خودشون بذارن، عکس از حالا اون لباس طرفداری که پوشیدن، هر کشوری، لزوما فقط طرفدار تیم کشور خودمون باشیم، نه، هر کشوری طرفدار هر تیم دیگه ای هم که هستید، هر شکلی عکس بگیرید بفرستید، اون حس و حاله خیلی زنده تر میشه. و اصلا چیه این جام جهانی که اینقدر واقعا حس و حال عجیب غریبی داره؟ من الان بهش فکر دارم میکنم و تصور میکنم که همچین ارتباطی برقرار بشه، همچین به قول یارو گفتنی همچین عکسایی بیاد، فیلمایی بیاد از مخاطبا، از حواشی جام جهانی. خیلی بیش از حد واقعا چی میگن، هیجان لهله زده اینو میزنم میشه. شروع بشه. آره واقعا هیجان زدم واسه این شروع جام جهانیه. و کیارش بیا حالا اگر موافقید صحبت تمام شده، من نمیدونم درباره این موضوع یه کوچولو هم به این بپردازیم که تو یه نکته خیلی قشنگی رو اشاره کردی که بزرگترین گرد همایی یا اصلا میشه گفت بزرگترین اتفاق دنیا میشه همین جام جهانی رقم، یعنی لقب بهش داد. چه فرقی بین جام جهانی فوتبال که یک ورزشه با المپیک داره؟ من این حسه رو توی المپیک مثلا ندارم که شاید نمیدونم این تا ورزش دیگه هم توش سهیم باشم، ولی این حساله توی جام جهانی اصلا فرق میکنه با کل رویدادهای دیگه. یا چه حتی تو خود چیز فوتبالم چه میدونم، جام باشگاه‌های اروپا، نمیدونم جام ملت‌های اروپا، جام ملت‌های آسیا، اون باز چی میگن آب و تابو نداره که جام جهانی داره. یکی از دلایلش خب این که 4 سال یک بار برگزاری این مسابقات قطعاً، ولی خب خیلی تفاوت هم داره. البته این جام جهانی هم کیارش باید بهش اشاره بکنیم که تفاوت ویژه‌ای داره. مثلا تا قبل از این جام جهانی تعداد تیم‌ها فرق میکرد، الان شده 48 تا، خیلی تعداد تیم‌ها بیشتر شده. حالا این میتونه هم یه مزیتایی داشته باشه، هم میتونه یه معایبی داشته باشه علاوه بار کیفیتی فوتبال. ولی خب خیلی به نظر من عمده کشورهای بیشتری رو درگیر میکنه دیگه به این جام جهانیه. حالا تو باز خیلی خوشحال میشم که اگر نظر کارشناسی تو بگی درباره این موضوع که چه عمده فرقی بین این دوتا رویداد هستش که یکی مثل من حداقل جام جهانی واسش یه لیگ دیگه است اصلا با همه رویدادهای دیگه، حتی المپیک که مثال زدم. دقیقا سامان جان، همینطوری که میگی، ببین انسان از اول همیشه چیزی که ما الان داریم تو دنیای مدرن بهش میگیم ایونت، اینو داشته توی زندگیش. همیشه انسان ها دور هم جمع می شدن، جشن می گرفتن، شادی می کردن، مسابقه می دادن، کارهای مثل این انجام می دادن. و بعدن هرچی دنیا جلوتر رفت شکل اونا تغییر کرد، رسید به نبردهای گلادیاتوری که جمع می شدن اونا رو می دیدن، رسید به نبردهایی که حالت ورزشی پیدا کرده بود و تا اینکه المپیک به وجود اومد، المپیک مدرن. المپیک مدرن خب تاریخش خیلی طولانی تر از جام جهانیه. منتها چیزی که بود، المپیک یکی از نمادهای صلح جهانی بود، یعنی چیزی بود که کشورها با همه مشکلات یا همه اختلافها با هم دیگه کنار هم جمع می شدن و همه چیزو کنار می ذاشتن و به ورزش می پرداختن.
خیلی هم توجه گرفت توی دنیا. منتها سال 1930 یه اتفاقی افتاد که اومدن جام جهانی درست کردن، یعنی اروگوئه به عنوان اولین کشور 13 تا تیم حاضر شدن که توی اون جام جهانی شرکت کنن. اون موقع اصلا حال و هوای جام جهانی این شکلی نبود. قهرمانش هم خود اوروگوئه شد دیگه اگر اشتباه نکنم. ببین توی اون جام جهانی اروگوئه و آرژانتین رفتن فینال. خیلی اتفاقات هم سر اون فینال افتاد، یعنی انقدر اون موقع فوتبال آماتور بود و انقدر ساده برگزار میشد که این دو تا تیم توی فینال سر توپ فینال دعوا داشتن که توپ ساخت خودشونو بیارن، چون میدونی که یه دونه توپ بود کلا تو کل ورزشگاه و مجبور شدن سر این موقع فینال چند ساعت بازی به تأخیر افتاد و فینال رو هم اومدن جوری برگزار کردن که یک نیمه با توپ آرژانتین بازی کردن و نیمه دوم با توپ اروگوئه بازی کردن. و مهمترین چیزش این بود که سامان جان 13 تا تیم فقط شرکت کردن و یه سری تیمای بزرگ اون زمان اروپایی اصلا نرفتن به اون جام به خاطر دور بودن مسیر و یک سری تیم‌های دیگه‌ای که تونستن خودشونو به اون جام برسونن هفته ها با کشتی توی راه بودن تا برسن به اون بازی‌ها و اون موقع بود که دنیا یه چیزی توی سرش تکون خورد که وقتی هفته ها حاضر میشن یک تیم به خاطر برگزاری یه مسابقه به یه قاره دیگه سفر کنه، این قابلیت های زیادی داره و اولین جرقه خیلی بزرگش جام جهانی 1950 بود که بعد از جنگ جهانی بود. یعنی اون خستگی جنگ، اون شروع بازسازی و اون که آدما احتیاج داشتن اون روحیه‌شون رو ریکاوری کنن، اون جام جهانی 1950 که توی برزیل برگزار شد و اون اتفاق معروف ماراکانا افتاد باعث شد که جام جهانی اصلا توی روح مردم دنیا یواش یواش جون بگیره. باز جلوتر که ماراکانا رو یه ذره توضیح بده درباره، شاید خیلی از مخاطبای ما داداش ندونن چی، اگر میخوای یه ذره توضیح بده. آره که دیگه بچه ببینید انقدر اون موضوع مهم بود که اصلا به تراژدی ماراکانا معروف شد. چیزی بود که برزیل خب همه میدونن کشوریه که با فوتبال زندگی میکنن مردمش و اولین بار بود میزبان جام جهانی شده بود. اون موقع بازی‌ها به صورت دوره‌ای برگزار میشد و هر کسی اول میشد قهرمان جام جهانی بود. اما اون بازی‌ها به صورتی جلو رفت که آخرین بازی که بین برزیل و اروگوئه بود با هم آخرین بازی بود، هم حالت فینال های امروزی رو داشت، یعنی هر کدوم از اون دوتا برنده می شدن قهرمان جام جهانی می شدن. خب با اختلاف خیلی زیاد برزیل تیم قوی تری بود. توی ورزشگاه 160,000 نفری ماراکانا 200,000 نفر جمعیت جمع شد و همه نشستن این بازی رو دیدن و خب همه منتظر قهرمانی برزیل بودن و متاسفانه برزیل باخت و یک تراژدی خیلی بزرگی پیش اومد، جوری که اون سکوت چند دقیقه‌ای ورزشگاه ماراکانا توی دنیا تبدیل به ضرب المثل شد و بدون اینکه دولت اون کشور چیزی اعلام کنه مردم همیشه دارن نسل به نسل اینو عنوان میکنن که کشورشون چیزی حدود 10 روز حالت عزای عمومی بود. یعنی مردم بدون اینکه رسما از طریق دولت اعلام بشه یا بخواد کسی بهشون بگه نزدیک 10 روز مردم اون کشور 1 هفته تا 10 روز عزای عمومی توی کشورشون برقرار شده بود و یکی از فجایع شده توی ذهنیت ملیت برزیلی. حالا ما به سر تایم معرفی خود کشور برزیل که خیلی از این اتفاقا، از دست این اتفاقات زیاده که بخوایم دربارش صحبت کنیم، مثال بزنیم و اینا، از جمله اون باخت عجیب غریبه به آلمان و اصلا من اون سکانس هایی که از اون بچه گریه میکرد یا اون پیرمردی که جام جهانی تو بغلش گرفته بود داشت گریه میکرد هیچ موقع از ذهنم پاک نمیشه. ولی میخوام بگم که این تعداد جمعیت ها بعضی از کشورها واقعا اینجوری هن. یعنی دیگه به قول تو گل سرسبدشون برزیله که با فوتبال دارن زندگی میکنن. حالا زیادم بخوایم دور نریم، همین چند سال پیش، خیلی البته چندین سال پیش میشه دیگه، بازی تراژدی که میخوای بگی، من یه مثال حالا معکوس شاید بشه گفت،
اتفاق تلخی که افتاد که کام شیرین همه ما رو اون روزا تلخ کرده بود. اتفاقات بازی ایران و ژاپن یادته توی استادیوم آزادی تعداد جمعیت بیشتر رفت و اون بله. اتفاق تلخ افتاد که انقدر فشار جمعیت زیاد بود چندین هموطن خودمون رو از دست دادیم توی اون به قول یارو گفتنی تحت فشار، یا حتی دقیقا. دوست ندارم کلمه زیر دست و پا له شدن رو به کار ببرم، ولی نمیدونم شاید دایره لغت من کمه، ولی واقعا تحت فشار زیادی که بود توی اون جو ورزشگاه. اتفاقا من خودم هم تو اون بازی تو استادیوم بودم و طبقه دوم بودم، به زورم اون گوشه دیوار چسبیده بودم و داشتم بازی رو نگاه میکردم. میخوام بگم که ما یه جور دیگه رو تجربه کردیم خود ما ایرانی‌ها و برزیلیا که حالا تو میگی. اصلا الان من وقتی داشتم گوش میدادم یه لحظه خودم رو جای برزیلیه گذاشتم که 160,000 تا رفته باشم و تو اون دورم که به قول تو فاصله فوتبالی برزیل با اروگوئه زمین تا آسمون بوده، بعد این اتفاق میخوره. اینه که فوتبال به نظرم جذاب میکنه. شما فوتبال هیچ موقع قابل پیش بینی نیست، بگیم 100% این اتفاق میفته. بارها دیدیم دیگه. مثلا اگر اشتباه نکنم یورو چند بودش فینال پرتغال فرانسه، همه اکثرا میگفتن فرانسه قهرمان اون سال دقیقا. که رونالدو هم مصدوم شد اگر یادت باشه، که اون بله. اشک معروف و اون سکانس معروفی که شاپرک یا پروانه بود اومد روی صورتش نشست و اون گل دقیقه 114 باز پرتغال و قهرمانی که فکر کنم خاطر انگیزترین اتفاق خود کریس رونالدو هم باشه اصلا، چون تا قبل اون پرتغال تقریبا میشه گفت محو شده بود اصلا از فوتبال. یه جورایی یه بارش هم یه تنه رونالدو داشت میکشید از لحاظ اسم فوتبالی. حالا این دوره که البته به نظر من پر از سورپرایز پرتغال، حالا باید سر موقعش دربارش صحبت میکنیم. دقیقا یکی از سامان جان عذر میخوام. میخواستم بگم که من اینو ببندمش، اینه که یکی از دلایلی که به نظر من فوتبال رو جذاب میکنه همینه. یعنی فوتبال هیچ موقع قابل پیش بینی نیست به هیچ عنوان. شما مثلا توی المپیکی که ورزش هست، مثلا وزنه برداری، حسین رضازاده بود مثلا میرفت، ما گفتیم خب این دیگه تمومه دیگه، این قهرمانی، ما 3 تا مدال داریم توی وزنه برداری مثال. یا مثلا تا حدودی خیلی زیادی میتونستی پیش بینی کنی ورزش‌های دیگر، ولی فوتبال واقعا نمیشه. همین چند شب پیش بازی الهلال النصر ثانیه مونده بود، به ثانیه یه دفعه رقم، یعنی اتفاق عوض شد. میخوام میگم که واقعا همینه که فوتبال رو جذاب میکنه. شاید خیلی از ما بالاخره مخاطبای خانوم هم داریم دیگه که اتفاقا خیلی هاشون فوتبالی ان شدید ها. یعنی من چند شب قبل که کیارش توی لایو بودیم داشتم میگفتم که قرار این کنه، اتفاقا خیلی از خانوما موافق بودن که آره ما این ویژه برنامه جام جهانیتون هر چه زودتر شروع کنید درباره‌اش صحبت کنیم اینا. بعد خب ولی خب یه سری از خانوما اونو مثلا خب دوست ندارن دیگه فوتبال رو. میگن این فوتبال چی داره، یا اصلا حتی خیلی از یعنی آقایون میگن چیه یه توپ 22 نفر عجوج مجوج این توپ بمیشن. میخوایم بگیم که اینه، یعنی تفاوتاش اینه که واقعا جذاب میکنه این فوتبال رو. دقیقا همینطوره سامان جان. اتفاقا نکته خیلی خوبی گفتی، اینی که قابل پیش بینی نیست و موضوعی که هست اینه که توی فوتبال شما فقط بحث فوتبال نیست. ببینید الان اگه بخواید ایونت های بزرگ دنیا رو رتبه بندی کنید، رتبه اول جام جهانی فوتباله و جالبش اینه که رتبه دومم المپیکه، یعنی بازم ورزش رتبه دومو داره. اونم خیلی هیجان انگیزه، اونم بالاخره همین غیر قابل پیش بینی بودن فوتبال توی خیلی از ورزش ها هست. ولی چیزی که فوتبال رو جدا میکنه اینه که فوتبال ظرفیت هایی داره که بقیه رشته ها ندارن. یعنی ظرفیت اقتصادی، ظرفیت مدیایی، ظرفیت سیاسی که پشت فوتبال هست، بقیه رشته ها با اختلاف خیلی زیاد باهاش فاصله دارن. جام جهانی 1994 برزیل آمریکا موقعی که میخواست برگزار بشه، تمام کارشناسای دنیا متفق القول میگفتن فیفا داره فوتبال رو نابود میکنه. میزبانی رو داده به یک کشوری که اصلا توش فوتبال محبوب نیست،
ورزشگاه‌های خیلی بزرگی داره، جمعیت همه ورزشگاهاش بالای 60,000 نفره و قطعا ما صحنه‌های خیلی دلخراشی خواهیم دید و جام جهانی رو به نابودی خواهد رفت. ولی 1994 شد تولد جدید فیفا و جام جهانی. یعنی انقدر اون جام جهانی اقتصاد فوتبال رو شکوفا کرد و انقدر روح جدیدی به جام جهانی داد که جام جهانی بعد از اون حتی 32 تیم شد و اتفاقات خیلی بزرگی پشتش افتاد. یه چیزی که میخوام بگم اینه که توی دوره‌ای که جام جهانی برگزار میشه مهم نیست شما عاشق فوتبال باشید یا نباشید، شما ناخودآگاه چشمتون به اون مستطیل سبز برمیگرده به خاطر اینکه توجه کل جهان بهش برمیگرده. شما ببینید فینال جام جهانی 2022 آرژانتین و فرانسه 3 میلیارد و 800 میلیون نفر به صورت مستقیم اون بازی دیدن، یعنی نیمی از جمعیت کره زمین. هیچ چیزی تو دنیا نمیتونه همچین کاری انجام بده. یعنی اصلا این میشه یه فرصتی که تمام دنیا داره به خاطر اون میجنگه، که اصلا چون دنیای الان دنیای توجهه، چیزی که بتونه توجه رو جذب کنه میخواد سیاستمدار باشه، میخواد اقتصاددان باشه، میخواد هر چیز دیگه ای باشه، اون میشه صاحب قدرت. و خب الان قدرت دست فوتباله و فوتبال هیچ وقت اینو از دست نداد. یعنی دوره‌ای که تلویزیون اومد فوتبال قدرتمندتر شد، دوره‌ای که اینترنت اومد دوباره فوتبال قدرتمندتر شد، سوشال مدیا اومده دوباره داره قدرتمندتر میشه و این ظرفیتیه که این ورزش داره و اون فشار اقتصادی هم که پشتش اومده. یعنی شما میبینید بزرگترین شرکت ها، بزرگترین کمپانی های دنیا التماس میکنن، نمیگم تلاش میکنن، التماس میکنن جزو اسپانسرهای این بازی بتونن باشن که توی اون حجمه دیده شدن اسم اونها هم یه گوشه‌ای باشه و شاید کمکی بکنه به برندشون که قطعا میکنه. و خب این تفاوتیه که جام جهانی داره. و یه مورد آخر بگم بعد حرفمو فعلا ببندم، اینه که شما توی مثالات 2-3 تا چیز خیلی قشنگ گفتی. یکی گفتی بازی 7-1 آلمان برزیل و اون گریه های اون بچهه یا اون جامی که اون مرد دستش بود و گریه میکرد توی ذهنته، یا اون پروانه‌ای که روی رونالدو نشست رو یادته. میدونی چیه؟ جام جهانی بعدش کسی یادش نمیمونه شاید زیاد نتیجه ها چی شد، کی زد، کی خورد، کدوم بازی چی شد، ولی این ایمیجاییه که خلق میشه، این تصویراییه که توی ذهن آدما ساخته میشه و این متفاوت میکنه. یعنی تمام اون چیزی که خروجی این ایونت میشه اون لحظه های قشنگیه یا اون تصویرهاییه که توی ذهن‌ها ثبت میشه. و خب جام جهانی همیشه سورپرایز داره و همیشه اینه که ما نمیدونیم با چه صحنه‌ای روبرو خواهیم شد. من یکی از کسایی ام که مدافع 48 تیمی شدنم، چون جام جهانی و فوتبال غیر قابل پیش بینیه. ممکنه همین تیم‌هایی که خیلی شاکیان از اومدن بهشون بتونن برای ما بازی‌های جالبی خلق کنن، بتونن قهرمان‌های جدید بسازن و خاطرات بزرگی برامون ثبت کنن که برامون باور نکردنی باشه. 100%. من اصلا میگم باید بشه 64 تیم. باور کن اگر به من باشه میگم 64 تیم. خیلی خفنه. اتفاقا هر چقدر شاید لحاظ بار کیفیتی فوتبال قطعا تاثیر میذاره، اینو نمیتونیم کتمانش بشیم، ولی به قول تو بار این ایمیجه، این خاطره ساختنه بیشتر میشه. یعنی این تصویرهای قشنگتر، تصویرهای زیبا بیشتر میشه، این احساسات بیشتر میشه، این اتفاقات احساساتی بیشتر میشه قطعا. داشتیم دیگه توی جام جهانی های گذشته هر تیمی که مثلا حالا از مرحله گروهی که صعود میکردن اگر توی حذفی‌ها خوب حذفی شدن، اون چالش اشک و لبخندا هم تلخ بود واسه من مخاطب، هم خیلی لذت بخش بود وقتی که تیم مورد علاقم صعود میکرد. من برای مثال بخوام یه زیادم حالا پرچونگی نکنم، من سعی میکنم سر کشورهای خود، یعنی سر اون
قراره مثلا کشور رو معرفی کنیم بیشتر این چیزها رو بگم، ولی خب الان میخوام یه ریز بخوام بگم مثلا سر بازی انگلیس فرانسه خیلی اذیت شدم سر بازی چیزا، یورو بود البته. خاطرات اینجوری میمونه تو ذهن آدم. من واقعا شاید چه خب من به واسطه اینکه توی انگلیس دارم زندگی میکنم طرفدار فوتبال انگلیس هم هستم، تیم ملی انگلیس قطعا تیم دوممه، ولی خب میگم این اشک و لبخندات هم میتونه خاطرات خوب واسه آدم به جا بذاره، هم میتونه خاطرات تلخ. البته که بعدها بهش فکر میکنید هر دو صورتش واسه لذت بخشه. چرا؟ چون اون لحظه رو زندگی کردی. اون لحظه رو به نظر من هیچ چیزی واقعی تر از اون حس اون لحظت نبوده دیگه، و تو زندگی کردی. اگر ناراحت شدی زندگی کردی، اگر لبخند زدی واقعا از ته دلت خوشحال شدی بابت اون اتفاق، بابت اون گله. یا من سر همین یورویی که دارم میگم مثاله 2 تا پنالتی شد تو این موضوع واسه انگلیس، اگر یادت باشه هری کین اولی رو زد تو گل، دومی رو زد رو هوا. یعنی من انقدر یعنی واقعا میگم به قول اون ویدیو وایراله بود خنده دارم، خدا وکیلی قلب من گرفت یعنی قلب من گرفت، اذیت شدم. ولی خب حالا میگم دیگه امیدوارم که این جام جهانی کلی از این اتفاقای قشنگ واسمون بسازه. به نظر تو بچه ها مخاطبا، اولا اینو بگم بچه ها حتما چنل کیا مدیا رو من سعی میکنم تو دیسکریپشن حتما لینکشو بیارم، اصلا کلپ میکنیم این ویدیو رو. شما یک بار روی دکمه سابسکرایب بزنید که 2 تا چنل واسهتون باز میشه. اگر مخاطب جدید هستید که لطف کنید 2 تا چنل رو حتما سابسکرایب کنید و زنگوله ها رو روی حالت آل بذارید. اگر هم مخاطب چنل ما هستید سامانشو وان هستید که دیگه کیارش یکی از بچهای سامانشو وانه دیگه، یکی از صاحبان چنل سامانشو، انقدری که زحمت واسه ما کشیده، حتما چنلشو که به تازگی شروع به فعالیت کرده رو حتما ساپورت کنید، سابسکرایب بکنید. میخوام بگم که به نظر تو مخاطبات چه کاریو بکنن واسهشون لذت بخش تر میشه این دوران، حتی بهتر بگیم که قبل از شروع جام جهانی؟ آیا سامان جان ایده ای چیزی داری واسهشون؟ سامان جان به نظر من توی دنیای امروز که ما تمام وقتمون یه صفحه نورانی جلوی چشممونه و عمده روزمون رو با اون میگذرونیم، یعنی طوری شده که میریم سینما داریم فیلم میبینیم، اوناییمون که خیلی آدمای بیخیالی باشیم حداقل نیم ساعت یه بار صفحه گوشیمون رو چک میکنیم ببینیم چی شده. فیلم هنوز تموم نشده دوباره اونو شروع میکنیم باز میکنیم و با صفحه گوشی روشن همه دارن از سینما خارج میشن، تازه کسایی هم که هنوز حوصله دارن سینما برن. و منظورم اینه که توی یه دنیای مجازی اکثرا داریم زندگی میکنیم و یه موقعهایی برای هممون پیش اومده انقدر این دنیا با اینکه آدما رو متصل کرده به هم انقدر مجازی شده که بعضی وقتا هممون اون حس تنهایی توی وجودمون میشینه و دلمون میخواد از توی اون صفحه اسکرین شده برای یک لحظه بریم داخل و تو اون دنیای واقعی هم کنار اون صحنه باشیم. ولی فوتبال و جام جهانی که داریم میگیم بزرگترین ایونتیه که بشر داره برگزار میکنه توی تاریخش، به خاطر اینه که اون اتفاقهایی که داره میفته واقعیه. یعنی شما نه کسی داره برای ویو گرفتن برات اون کارو میکنه، نه کسی داره به خاطر اینکه بیشتر دیده بشه اون کارو میکنه. اون بازیکنی که دارن 11 نفری برای کشورشون بازی میکنن با همه وجودشون به خاطر اون کشورشون، به خاطر موفقیت اسم کشورشون و حتی شخص خودشون دارن همه وجودشون رو میذارن و اون تیم مقابلم به همون صورته و این باعث میشه که تو دنیایی که ما چیز
واقعی به ندرت میبینیم یه چیز خیلی واقعی ببینیم. برای همینه که انقدر محبوب میشه و چیزی که هست اینه که توی این دوره قبل از اون ما فقط این اطلاعاتی که بخوایم کسب کنیم که موقعی که اون لحظه میرسه و اولین بازی سوت استارتش زده میشه، با تمام اون دانسته ها وقتی ما اونو میبینیم اصلا یه انرژی و عشق خیلی بیشتری بهمون میده. 100%. و من به نظرم اگر موافقی، اگر صحبتی داری در پایان، صحبت‌های پایانی این ویدیو رو بکنیم و یه بگیم که به مخاطب تو ویدیو بعدی قراره درباره چیا صحبت کنیم که فردا، یعنی این ویدیو امروز اگر پابلیک میشه، فردا ویدیو بعدی چی قراره دربارش صحبت کنیم و بگیم که قراره چی پخش بشه براشون و چه سورپرایزی داریم براشون توی ویدیو بعدی، یه هول و هوشش رو حداقل بگیم. و اینجا این قسمت، اولین قسمت از ویژه برنامه رو ببندیم و بریم به سراغ قسمت دوم با انرژی. صحبت های پایانی تو بشنوید عزیزم، بعدش هم من خدافظی کنم با اجازت با بچه ها. بفهمید. ممنونم سامان جان. و موردی که هست توی این 2-3 روزی که تا قبل از شروع لایوامون که گفتیم به چه صورته، ما باید تقریبا 3 تا برنامه داشته باشیم. توی این 3 تا برنامه قراره به یک برنامهشو به استادیوم های جام جهانی بپردازیم، اطلاعات کامل از ساخته شدنشون و تمام چیزهایی که میتونه جالب باشه داشته باشیم. یکی در مورد شهرهای میزبان میخوایم داشته باشیم براتون. در مورد شهرهای میزبان احتمالاً چون این جام جهانی شهرهای خیلی زیادی درگیرشه و شهرهای خیلی مهمی هن توی دنیا، احتمالاً اونم توی 2 قسمت مجبور میشیم چیز کنیم که طولانی نشه ضبط کنیم و در مورد اینا قطعا صحبت خواهیم کرد. در صورت بعد از مدت‌ها کنار هم بودیم، واقعا لذت بردم از کنار شما بودن و همینطور مخاطبای خیلی خوبت که دلم براشون خیلی تنگ شده بود، همینطور برای مخاطبای جدید کیا مدیا و اینجا سامان و کیارش بودن با شما صحبت میکردن و سامان شو کیا مدیا در خدمتتونه. خوشحال شدم سامان جان. عزیزم این دور سرت بگردم. من در آخر هم از طرف خودم هم از طرف کیارش، چون اینو قرار بود من بگم و یعنی درخواست کردم از کیارش که بذاره من بگم اینو. خیلی هم دایره لغت هم قویه که این درخواستم خودم پرروانه کردم ازش که امیدواریم که هرچی سریعتر هم دسترسی اینترنت آزاد توی کشورمون، یک حق مسلم هر کسیه، داده بشه به بچهای داخل ایران و مخاطبای داخل ایرانمون هم بیان پیشمون و این روزای قشنگ رو با هم دیگه بگذرونیم، چون واقعا به شدت جای خالیشون احساس میشه و یه قلب بهشون از همینجا از طرف خودم و کیارش تقدیم میکنم. علل خصوص یار سوممونم به اون اضافه بشه بدک نیستش، چون سهیل هم وحشتناک 4 آتیشه از فوتبالی ها. یعنی یه چیزم واسه مخاطبا بگم که بنده با افتخار استقلالی هستم، طرفدار 4 آتیشه استقلالی و کیارش 6 آتیشه پرسپولیسیه. یعنی خیالتون راحت، هم استقلالی داریم هم پرسپولیسی داریم، اینجوری هم نداریم که بخوایم کری نباشه و اینا. آقا راستید کیارش درباره چت هم صحبت نکردیم توی لایو، یعنی شما راحت باشید بیاید اونجا کری بخونید واسه هم، فقط دیگه حالا کری زیاد چیز نباشه دیگه، توهین آمیز نباشه. دمتون گرم، میدونم که رعایت میکنید. درباره این صحبتی اگر جا انداختم کیارش، تو اگر میخوای باز دوباره صحبتی داری بکن که بعدش دیگه منم خدافظی کنم. نه ممنون که این نکتری که بعد میگفتیم گفتی و خوشحال شدم که از زبان تو گفته شد و حتما همینطوره. امیدوارم همه کنار هم باشیم به زودی و در مورد جام جهانی هم سعی میکنیم باشگاه ها رو بذاریم کنار، ولی کره تیم ملی قطعا داریم چون اونا هم یه تفاوتایی حتما بینمون هست. آره طرفداری تیمایی هم که داریم یه ذره که با هم صحبت کردیم متوجه شدم اونجا هم داستان داریم. ولی خب
آقا خیلی ممنونم ازتون بچه های چنل سامانشوان و کیامدیا. مرسی که بچه های چنل سامانشو که مرسی که هم تصویر منو تحمل کردید هم صدامو و خیلی خیلی بی نهایت خوشحالم امروز که برای اولین بار فکر کنم بعد از 70 خورده بیشتر، فکر کنم بعد از 4 ماه از 10 دیماه 11 دیماه ما کیارش رو نداشتیم تقریبا دیگه. بچه های پادکستمون رو نداشتیم دیگه توی ویدیوهامون و خیلی خوشحالم امروز که برای اولین بار بعد از مدت هاست کیارش اومده و هم صحبت شدیم. من یه جوری هم که بارها گفتم با کیارش که صحبت میکنم مثلا ساعت رو نمیفهمم چه جوری میگذره و خیلی راحته هم ویدیو گرفتم باش، هم فقط کیارش نه، بچه های تیم پادکست اون، چه سهیلش چه خانم راهیل. ولی خب حالا شرایط جوریه که فعلا کیارش رو داریم، من 2 دستی میچسبم بهش بیشتر اذیتمو کیارش رو انجام میدم. دوستتون دارم، امیدوارم از دیدن این ویدیو هم لذت برده باشید. بی نهایت منتظر روز یکشنبه هستم که اولین لایومون رو میخوایم بذاریم. ساعت لایومون هم نگفتیم فکر کنم. ما سعی میکنیم که لایوهای، حالا من تو ویدیوهای دیگه هم سعی میکنم همون اولش هم بگم که اگر کسی تا آخر ویدیو رو ندیده حتما باشه. سعی میکنم توی دیسکریپشنمون هم بیاریم که لایومون از ساعت 9 شب شروع میشه تقریبا هر شب و حالا به جز یه جمعه شنبه که حالا قطعا سرش توضیح میدیم که ویدیو میذاریم اون روزا رو. و امیدوارم که حالتون هر جای این دنیا که هستید حالتون خوب باشه، بهتر بشه و لذت برده باشید از این ویدیو. دوستتون دارم از صمیم قلب. تا ویدیو بعدی فعلا خداحافظ.